اتحاد و وحدت روزی را که من تماشا میکنم مشاهده میکنم کسی با خود میمانم واقعا جای افتخار است که ما و شما یک ملت واحد متحد و صلح پرست هستیم. تشکر. من صبور تابش و صفت یک افغان و صفت یک جوان حق مسلمت میکنم که تشریف‌آوری تک تک شما را و رنجه کردن قدم های شما را به اینجا خیر مقدم بگویم و یک جهان ممنون تشکر که در همچون روز خجسته شما تشریف آوردید. این روز و این استقلال و این استقلال و آزادی را خدمت تک تک شما تبریک عرض میکنم و آرزو میکنم لحظاتی که لحظاتی که با ما هستیم چیزی که ما در وجود ما است مطابق ذوق و سلیقه شما قرار میگیره و باشه. ما آهنگای شاد دری فارسی و پشتو اینجا در نظر داریم. یقینا که تازه نخواد باشه اکثریتشون ولی بازم یادبود همون هنرمندا را میکنیم در این محفل ما